سلام دوستان، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن با قسمت ششم از آموزش فتوشاپ در خدمت شما عزیزان هستم. توی این قسمت قراره که در خصوص ابزارهای مارکی به صورت پیشرفته‌تر توضیح بدیم و یک سری قابلیت‌های دیگه این ابزار رو بهتون آموزش بدیم. پس حتما ادامه ویدیو رو ببینید. خب توی ویدیو قبلی با ابزارهای مارکی تول آشنا شدیم و کاربردش رو متوجه شدیم که چطوری میشه ازش استفاده کرد. حالا توی این ویدیو قراره که یه مقداری به صورت پیشرفته‌تر در موردش توضیح بدیم. ببینید من اینجا ابزار مارکی رو انتخاب میکنم، یکی از ابزارهای مارکی رو انتخاب میکنم و این قسمت بالایی که قسمت‌های قبلی بهتون گفتیم آپشن بار ما هست. تو قسمت آپشن بار شما 4 تا تنظیمات مختلف برای این ابزار دارید. ببینید برای هر ابزاری تنظیماتش فرق میکنه. حالا ما فعلا ابزار مارکی رو میخوایم توضیح بدیم. 4 حالت مختلف داره. حالت اول که به اصطلاح حالت نیو سلکشن هست، شما کافیه که هر قسمتی از تصویر رو که خواستید به این شکل سلکت کنید. اگر من روی قسمت دیگه از تصویر کلیک کنم و یه ناحیه دیگر انتخاب کنم، ببینید قبلی از بین رفت. ببینید قبلی از بین میره، یعنی شما یک بار میتونید یه ناحیه رو سلکت بکنید، 2 بار نمیشه. برای اینکه 2 بار یا بیشتر نواحی بیشتری رو بخواید به اصطلاح سلکت بکنید و باقی بمونه، کافیه که از این قسمت اد تو سلکشن استفاده بکنید. ببینید الان من این قسمت ها رو انتخاب میکنم ولی همشون باقی موندن و هیچ کدوم پاک نشدن. حالا اگر من این ناحیه رو انتخاب بکنم که وسط این 4 تا سلکشن من هست، ببینید این 4 تا سلکشن با هم دیگه ادغام میشن. ببینید مجددا نگاه کنید، این 2 تا سلکشن با هم دیگه ادغام شدن. ببینید این سلکشن ها با هم دیگه ادغام میشن. پس اینجوری هم میتونید سلکشن ها رو با هم دیگه به اصطلاح ادغام بکنید، یکی بکنید. ببینید این شکلی میتونید سلکشن های مختلف به دلخواه خودتون ایجاد بکنید. خب مورد بعدی subtract from selection هست که ببینید اگر من روی این کلیک بکنم، این علامت به علاوه‌ای که اینجا ببینید، اینجا علامت به علاوه داریم توی اد سلکشن، تو subtract from selection علامت منفی میشه. حالا من اگه کلید آلت رو نگه دارم، این به حالت منفی در میاد و میتونید این قسمت هایی که از سلکشنتون نمیخواید رو حذف کنید. شما پس میتونید یا کلید آلت رو نگه دارید یا روی این قسمت کلیک بکنید و اون قسمت هایی از سلکشن رو که نمیخواید پاک بکنید. قسمت بعدی interested with selection هست که از این سلکشنی که ما انتخاب کردیم، ببینید از این سلکشنی که ما انتخاب کردیم یه قسمتیش رو جدا میکنه. خب چجوری؟ ببینید اگر من مثلا اینجا رو انتخاب بکنم، ببینید از این سلکشن این قسمت رو نگه داشت و از این قسمت هم این ور رو نگه داشت. در واقع یک کاستوم سلکشن هستش. مورد بعدی ابزار فیدر هست که کاربردش رو براتون الان عرض میکنم. حالا من اینجا یک ناحیه رو سلکت میکنم به این شکل و میخوام این قسمت سلکت شده رو به یک سند دیگه منتقل کنم. کنترل N رو میزنم و یک سند جدید ایجاد میکنم، یا با استفاده از ابزار موو یا با استفاده از منوی ادیت کپی یا با استفاده از کلیدهای کنترل و C این قسمت رو من کپی میکنم و توی سند جدیدم با استفاده از کلیدهای کنترل و V یا پیست میکنم، یه مقداری کنترل T رو میزنم و مقداری سایزش رو کوچیک‌تر میکنم. همونطور که میبینید گوشه های تصویر من کاملا صاف و تیز هستش. حالا برمیگردیم به اینجا. خب یه ناحیه رو انتخاب میکنیم
هلوهوش 30 فیدر بهش میدیم و مجددا کنترل سی و این چشم این لایه رو خاموش میکنم. همونطور که میبینید به اندازه 30 پیکسل تصویر من به اندازه 30 پیکسل از حاشیه‌های تیزش مات شد و یه حالت این شکلی به خودش گرفت. حالا اگه برگردیم و مجددا فیدر رو مثلا بکنیم 60، مثلا مجددا این ناحیه رو انتخاب میکنیم و فیدر رو میذاریم روی 60 و با استفاده از ابزار موو میاریمش اینجا. ببینید من اگر این 3 تا تصویر رو کنار همدیگه قرار بدم تا مقایسش کنی، ببینید این تصویر اولیه ما هست بدون این تغییر در فیدر. این تصویر دومی ما هست که با 30 فیدر به این حالت در اومده و این تصویر سوم ما هست که 60 فیدر بهش دادیم. این در واقع قابلیت فیدر هست توی ابزار به اصطلاح رکتانگولار مارکی تول یا الیپتیکال مارکی تول فرق نمی‌کنه. توی ابزارهای مارکی این کاربرد به اصطلاح فیدر هست. قسمت بعدی قسمت استایل هست که ما اینجا 3 حالت مختلف داریم: نورمال، فیکس ریشیو و فیکس سایز، که هر کدوم از اینا رو براتون توضیح میدم. نورمال که به همین شکل هست، شما میتونید به صورت کاستومایز ناحیه رو سلکت کنید. اگر فیکس ریشیو رو بزنید مقدار ویس و هیت یا طول و ارتفاع رو مثلا اینجا من میذارم 3 و اینجا رو میذارم همون 1 بمونه. حالا اگر من مجددا بیام یک ناحیه رو سلکت بکنم، اگر خودتون امتحان بکنید میبینید که در واقع طول این ناحیه‌ای که من انتخاب کردم 3 برابر ارتفاع است. یعنی شما هر چقدر این رو بزرگ کنید طول این ناحیه 3 برابر ارتفاع است. حالا اگر من این رو در واقع بذارم روی 4 و این رو بذارم روی 2، ببینید یه حالت نسبت بندیه. ببینید 2:4 براتون خودش به صورت پیش‌فرض ارتفاع رو 2 برابر طول براتون میسازه. حالا اگر خواستید که این دوتا اعداد رو به صورت دستی جابجا نکنید، کافیه که با استفاده از این فلش ها حالت اون رو تغییر بدید. ببینید شکلش تغییر کرد. حالا من مجددا این فلش رو که بزنم نگاه کنید به این شکل در اومد. مورد بعدی فیکس سایز هست که شما دقیقا میتونید مشخص کنید که سایز به اصطلاح مربعتون چند در چند باشه. حالا مستطیلتون چند در چند باشه، مثلا 300 در مثلا 100. ببینید شما فقط میتونید یک سلکشن 300 پیکسل در 100 پیکسل ایجاد کنید، نمیتونید تغییر ببینید، نمیتونید تو سایزش تغییر ایجاد کنید و با استفاده از این فلش هم میتونید برعکسش رو ایجاد بکنید. برای ابزارهای دیگه قسمت مارکی مثل الیپتیکال و قسمت دیگه تمام این تنظیماتی که خدمتتون عرض کردم یکسان هست و هیچ تفاوتی نداره، برای همشون به یک شکل هست. مورد بعدی که خدمتتون باید بگم، برای اینکه تنظیماتی که خودتون به صورت دستی ایجاد کردید و اگر بخواید ریست بکنید، کافیه که روی این قسمت که خود ابزار رو نمایش داده راست کلیک بکنید و ریست تول رو بزنید تا تنظیماتش به حالت اولیه برگرده. اینم برای ریست کردن ابزار و مورد دیگه ای توی این قسمت نمیمونه. در درس‌های بعدی قسمت‌های دیگر رو براتون توضیح میدم. توی این دوره آموزشی کاملا رایگان قراره که فتوشاپ با هم دیگه از 0 تا 100 یاد بگیریم
و اگر به کانال من هم سر بزنید کلی ترفند از فتوشاپ رو میتونید از اونجا ببینید و تمرین کنید و یاد بگیرید. خب اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و نظرتو تو کامنت ها بهمون بگو. ممنونم از نگاهتون.